احمد! ای بابا! احمد! محض رضای خدا بیدار شو. سومین باره که میام بیدارت کنم. تا کی میخوای شکم گرسنه بخوابی؟ همه شبا بیدار بودم ماما. حالم ازش به هم میخوره. دلم میخواست خفش کنم و در جا بکشمش. خب میومدی اتاق من میخوابیدی. پا شدم رفتم تو سالن. همین که چشمم گرم شد اومد بالا سر. اومده میگه چرا توی سالن خوابیدی؟ آخه چت شده؟ نکنه مریض شدی؟ دلم میخواست از موهاش بگیرم و از بالکن پرتش کنم پایین. مامان پرتش کنم. ولی حرف شما یادم اومد. به سختی تونستم خودم رو کنترل کنم. به سختی مامان. کار خوبی کردی پسرم. آدمی که منتظر فرصت و موقعیت مناسب میمونه تو زندگیش موفق تره. حالا دیگه پاش شو، صبونتو بخور و برو بلیطای امشبتو بگیر پسرم. شما یه کاری کنی. به دایی زنگ بزنید و بهشون خبر بدید که ما داریم میاییم. یعنی چی؟ مگه نمیخوای سورپرایزشون کنی؟ اگه سورپرایز کنم مجبورم کرایه تاکسی هم پرداخت کنم. هیچ علاقه ای ندارم که اونا رو سورپرایز کنم. راست میگی، به اینجاش فکر نکرده بودم. حالا ببینیم بین دوتا داماداش به کی بیشتر اهمیت میده. والا دومادی مثل تو رو که 100 سالم دنبالش بگردن نمیتونن پیدا کنن. ولی یه چیزی رو به یاد داشته باش. چی؟ گوش کن. هیچ وقت نذار مریم با اونا تنهایی حرف بزنه، باشه؟ چرا؟ از اونجا میخواد کجا فرار کنه؟ نه خیر، فرار نمیکنه. ولی اگه ماجراهای اینجا رو تعریف کنه چی؟ راجع به من و تو حرفای بیهوده بزنه چی ها؟ آره. واسه همین دارم میگم اونجا رفتی بهش محبت کن، هواشو داشته باش و همش برای دل مریم باش. اونا باید فکر کنن تو خیلی مریم رو دوست داری. باشه. شما صبونه درست کنید، من میرم یه دوش میگیرم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.